مامان بزرگ به این وصیت کرد که مراقب تو باشم. من هیچ وقت بی‌پروا نبودم علی. تا آخر عمرم مراقب تو خواهم بود. این اون مجازاتیه که من برای یه عمر واسه خودم انتخاب کردم و متاسفانه مامان بزرگ بهش مهر زد. میدونی حالا رومی راست میگفت. مامان بزرگ فقط برای حاله بود. انگار فقط اونو دوست داشت.